در سال 1516 میلادی طهماسب میرزا که تنها 2 سال داشت توسط پدرش اسماعیل اول بنیانگذار سلسله صفوی به عنوان حاکم استان خراسان منصوب شد. این اقدام به تقلید از سنت تیموریان بود که فرزند ارشد حاکم را برای اداره یک استان برجسته تعیین می‌کرد. مرکز این استان شهر هرات در نتیجه به شهری تبدیل شد که شاهزادگان صفوی در طول قرن 16 در آنجا پرورش یافته و تربیت می‌شدند. 1 سال بعد در سال 1517 شاه اسماعیل امیر سلطان مسلو را به عنوان معلم طهماسب و والی بلخ شهری در خراسان منصوب کرد. با قرار دادن طهماسب در هرات شاه اسماعیل هدف داشت تا نفوذ رو به رشد قبیله شاملو را که بر سیاست دربار صفوی تسلط یافته و تعداد زیادی از مناصب قدرتمند را در اختیار داشتند کاهش دهد. برای حمایت بیشتر از تربیت طهماسب اسماعیل امیر غیاث الدین محمد شخصیتی برجسته از هرات را به عنوان معلم مذهبی او منصوب نمود. تنش‌ها به زودی بین مربیان طهماسب بالا گرفت و به یک مبارزه قدرت منجر شد. امیر سلطان مسلو در تلاش برای کنترل غیاث الدین را دستگیر و اعدام کرد. با این حال در سال 1521 یک حمله ناگهانی از سوی ازبک‌ها که بخش‌هایی از هرات را تصرف کردند منجر به برکناری امیر سلطان شد. متعاقباً شاه اسماعیل دیو سلطان روملو را به عنوان معلم جدید طهماسب منصوب نمود. طهماسب در دوران حضورش در هرات به نوشتن و نقاشی علاقه‌مند گردید و به یک نقاش ماهر تبدیل شد. تنها تصویر مستند و دارای امضای بجامانده از او اثری است که جمعی از درباریان صفوی را نشان می‌دهد و به برادرش بهرام میرزا تقدیم شده است. در بهار سال 1524 اسماعیل یکم در جریان یک سفر به گرجستان بیمار شد و با اینکه به طور موقت در اردبیل بهبود یافت، اما در 23 می 1524 در تبریز به دلیل تب شدید درگذشت. پس از مرگ شاه اسماعیل طهماسب به 10 ساله با سرپرستی دیو سلطان روملو که به طور مؤثر حاکم واقعی قلمرو شد به تخت نشست. این اتفاق برای دیگر قبایل ترکمان قزلباش به ویژه استاجلو و تکلو قابل قبول نبود. کپک سلطان والی تبریز و رهبر استاجلو همراه با چوها سلطان تکلو مخالفان قوی دیو سلطان روملو بودند. توافقی موقتی برای تقسیم مقام امیرالامرایی بین 3 رهبر به دست آمد، اما نارضایتی به سرعت به شکست همکاری منجر شد. تا بهار سال 1526 درگیری‌های بین قبایل به یک جنگ داخلی تمام عیار تبدیل گردید. جناح استاجلو به سرعت از صحنه کنار گذاشته شد و کپک سلطان به دستور چوها سلطان تکلو کشته شد. در میانه این آرامی‌های داخلی مهاجمان ازبک به طور موقت توس و استراباد را تصرف کردند. دیو سلطان روملو مقصر این حملات شناخته شد و به دست سربازان تحت امر حسین خان شاملو جان خود را از دست داد. با این اقدام چوها سلطان تکلو به حاکم واقعی تبدیل گردید، اما تلاش‌های او برای خارج کردن هرات از سلطه شاملو به درگیری‌های بیشتر منجر شد. در اوایل سال 1530 والی هرات حسین خان شاملو چوها سلطان را کشت و تمامی اعضای تکلو در اردوی شاهی را اعدام نمود. این عمل تلافی جویانه به شورش قبیله تکلو و در نهایت تلاش به ربودن طهماسب منجر شد و باعث گردید دستور به قتل عام تکلوها داده شود. بسیاری از تکلوها به بغداد یا امپراتوری عثمانی گریختند و حسین خان شاملو با رضایت رهبران قزلباش جایگاه امیرالامرایی را به دست گرفت. این سلسله وقایع دوره پرتلاطم در اوایل حکومت طهماسب اول و درگیری‌های بین قبایلی و تغییرات قدرت در داخل امپراتوری صفوی را نشان می‌دهد. در حین جنگ‌های داخلی قزلباش‌ها در سال 1526 میلادی ازبک‌ها با سردمداری عبیدالله خان شیبانی مرزهای ایران را مورد حمله قرار دادند. آنها پس از عبور از رود آمودریا وارد خراسان شده و دست به تصرف شهر توس زدند. نقاط دیگر خراسان همچون استراباد و دامغان نیز بعدها تحت سلطه آنها قرار گرفت. شیبانیان به سمت شرق حرکت کرده و دست به محاصره 7 ماهه هرات زدند. شاه طهماسب پس از رهایی از درگیری‌های داخلی با هدف بیرون راندن ازبک‌ها از قلمروش به سوی آنها لشکر کشید. وقتی خبر لشکرکشی صفویان به گوش عبیدالله خان شیبانی رسید، تصمیم به عقب نشینی گرفت. شیبانیان بار دیگر در اواخر سال 1527 در حالی که جمعی از مردم غیر نظامی نیز به آنها پیوستند آماده حمله به خراسان شدند. طهماسب که از این خبر آگاه شد، شروع به تدارک و جمع‌آوری ارتش خود کرد. بدین ترتیب نبرد جام در سال 1528 میلادی در نزدیکی شهر زورآباد خراسان روی داد. در آغاز نبرد 2 جناح صفویان مورد حمله ازبک‌ها قرار گرفت و این سبب عقب نشینی صفویان شد، به طوری که ازبکان پیروزی خود را اعلام کرده و شروع به غارت تجهیزات به جا مانده ارتش صفویان کردند. عبیدالله خان که از افرادش پیام شادباش دریافت می‌کرد،
نقطه‌ای سیاه در دور دست ها دید که حدس میزد گروهی از لشکر قزلباش ها باشد. زمانی که او شخصی را برای شناسایی فرستاد، شاه طهماسپ و عده‌ای از گورچیان شروع به هجوم به مرکز لشکر ازبک ها کرده بودند. سپس شاه طهماسپ با دستور شلیک توپ حمله دیگری را به سوی ازبک ها ترتیب داد. ازبک ها که شناختی از توپ‌های جنگی صفویان نداشتند، با شلیک ناگهانی آنها و تفنگ‌ها غافلگیر شده و متعاقباً به سمت رود آمودریا عقب نشینی کردند. طهماسپ به 14 ساله موفق به شکست ازبک ها و پیروزی در نبرد جام گردید. در حقیقت استفاده آگاهانه از توپخانه سبب برتری صفویان در این نبرد شد. هرچند تهدید ازبک ها و هرج و مرج های داخلی کمتر نشد و شاه طهماسپ برای سرکوب شورشیان به سمت غرب حرکت کرد، ازبک ها بار دیگر در سال 1530 به قلمرو صفویان تجاوز کرده و هرات را تصرف نمودند. اما به زودی توسط شاه طهماسپ بیرون رانده شده و شاه برادرش بهرام میرزا را به عنوان والی خراسان و قاضی خان تکلو را به عنوان معلم بهرام منصوب کرد. در این زمان طهماسپ 17 ساله شده بود و دیگر نیازی به نایب السلطنه نداشت. حسین خان شاملوی نایب السلطنه با معرفی خود به عنوان مباشر پسر تازه متولد شده طهماسپ محمد میرزا این چالش را دور زد. حسین خان دائما قدرت شاه را تضعیف می کرد و شایعاتی درباره هدف او مبنی بر برکناری طهماسپ وجود داشت. قیام آنها علیه شاه و انتخاب سام میرزا برادر طهماسپ برای سلطنت باعث شد تا شاه خود را از شر امیر قدرتمند شاملو خلاص کند. به این ترتیب حسین خان در سال 1533 میلادی اعدام گردید. شاه طهماسپ اول به زودی با یک جنگ طولانی مدت با امپراتوری عثمانی روبرو شد. در واقع سلطان عثمانی سلیمان قانونی سعی کرد اشخاص مورد حمایت خود را بر تخت پادشاهی صفوی بنشاند. در دهه اول سلطنت طهماسپ سلیمان مشغول نبرد با هابسبورگ‌ها و تلاش ناموفقش برای تصرف وین بود. در سال 532 زمانی که عثمانی‌ها در مجارستان می‌جنگیدند، سلیمان اولمابیگ تکلو را با 5000 سرباز تحت فرمان فیل یعقوب پاشا به ایران فرستاد. اولمابیگ یکی از اعضای ایل تکلو بود که پس از مرگ چوها سلطان به امپراتوری عثمانی پناه برد. با اینکه عثمانی‌ها تبریز و کردستان را تصرف کردند، شاه طهماسپ توانست آنها را بیرون براند. اما خبر حمله دیگر ازبک‌ها مانع از ادامه نبرد شد. سلیمان وزیر اعظم خود ابراهیم پاشا را در ژوئیه 1534 برای اشغال تبریز فرستاد و 2 ماه بعد نیز خود به او پیوست. سلیمان با روشی مسالمت‌آمیز بغداد و شهرهای شیعه نشین مانند نجف را فتح کرد. این در حالی است که طهماسپ در بلخ علیه ازبک‌ها در حال لشکرکشی بود. طهماسپ زمانی که سلطان سلیمان به سمت بین النهرین رفت، قلمرو تصرف شده را دوباره فتح نمود و عثمانی‌ها مجبور گردیدند حمله دیگری را علیه او رهبری کنند. شاه طهماسپ به نیروهای پشت جبهه آنها حمله کرد و سلطان سلیمان به دنبال از دست دادن تمام دستاوردهای خود به جز بغداد در پایان سال 1535 مجبور گردید به استانبول عقب نشینی کند. شاه طهماسپ پس از رویارویی با عثمانیان به دلیل شکست 1 سال قبل برادرش سام میرزا به خراسان شتافت. فعالیت سیاسی سام میرزا علی رغم تلاش برای عذرخواهی عملاً پایان یافت. اگرچه او از امور سیاسی کنار گذاشته شد، اما در دربار شخصیتی قابل احترام باقی ماند و در همین زمان بود که کتاب تذکره تحفه سامی را نوشت. او بعداً به اتهام توطئه سیاسی در قلعه قهقه زندانی شد و در اثر زلزله در همانجا درگذشت. روابط با عثمانی‌ها تا زمان جنگ با شیروانشاهان در سال 1547 که با پیروزی صفویان پایان یافت و سپس شورشی ناموفق توسط الغاس میرزا برادر ناتنی طهماسپ و همچنین حاکم شیروان خصمانه باقی ماند. الغاس میرزا به سلیمان پناه برد و سلطان را تشویق کرد تا لشکرکشی دیگری را علیه صفویان رهبری کند. تهاجم جدید با تصرف سریع تبریز در ژوئیه 1548 همراه بود. این لشکرکشی طولانی بر غارت همدان، قم و کاشان نیز منجر گردید. شاه طهماسپ با ارتش خسته عثمانی نجنگیده و دست به عقب نشینی زد. طی این اقدام چشمه‌ها و قنات‌ها را از بین برده و تمام منطقه از تبریز تا مرز را ویران کرد. سپس با بازگشت لشکر عثمانی به آناتولی در فصل زمستان برای بازپسگیری مناطق از دست رفته دوباره جلو کشید. عثمانی‌ها به دلیل کمبود منابع نمی‌توانستند سرزمین‌های تسخیر شده را بار دیگر اشغال کنند
و ناچار به سوی استانبول بازگشتند. سرانجام الغاس میرزا در میدان جنگ اسیر شده و پس از زندانی شدن در دژ قهقهه در همانجا جان باخت. سلیمان به لشکرکشی خود پایان داد و تا پاییز 1549 باقی نیروهای عثمانی عقب نشینی کردند. در بین سالهای 1549 تا 52 درگیری‌های زیادی بین دو طرف رخ داد. سلطان عثمانی یکی از آخرین لشکرکشی‌های خود علیه صفویان را در ماه می 1552 آغاز کرد، زمانی که اسماعیل میرزا پسر طهماسپ به شرق آناتولی حمله کرد و اسکندر پاشا را در نبرد ارزروم شکست داد. سلیمان از دیاربکر به سمت قره‌باغ حرکت نمود و موفق شد سرزمین‌های از دست رفته را دوباره فتح کند. با این حال با برتری صفویان سلیمان دوباره مجبور به عقب نشینی گردید. در نهایت جنگ با صلح آماسیا در سال 1555 به پایان رسید و عثمانی‌ها بر عراق، بخش بزرگی از کردستان و گرجستان غربی حاکم شدند. با این وجود از طریق این پیمان ایران فرصت داشت تا نیروها و منابع خود را افزایش دهد. این پیمان 20 سال آرامش را بین دو کشور به ارمغان آورد. بین سالهای 1571 تا 73 افزایش مالیات، اختلافات مذهبی و مشکلات اقتصادی منجر به قیامی به نام شورش پیشوران تبریز گردید. اگرچه سران قیام بازداشت و شورش سرکوب شد، اما از کشتار دست جمعی و غارت شهر که بعد از هر شورش رخ میداد جلوگیری شد. شاه طهماسپ پس از صلح آماسیا تا زمان مرگش به ندرت قزوین را ترک کرد. تنش‌های باقی مانده دربار صفوی زمانی که شاه در ماه می 1576 بر اثر مسمومیت درگذشت منجر به جنگ داخلی دیگری گردید. ابو ناصر گیلانی که در زمان بیماری شاه پزشک او بود مقصر شناخته شد و به دلیل خیانت در داخل کاخ توسط اعضای گورچی به قتل رسید. دوران سلطنت طهماسپ یکم که نزدیک به 52 سال بود طولانی ترین دوره حکومت صفویه محسوب می شود. پس از مرگ شاه اسماعیل دوم با حمایت خواهرش پریخان خانوم بر مخالفان خود غلبه کرد و تاج و تخت را به دست گرفت.